السلام علیکم. صبح بخیر. مثل همیشه یک صبح سلامت و خوش برای شما آرزو دارم. امیدوارم که انشاءالله خدای همت نو، پلان نو، جذبه نو انشاءالله امروز را تیر کنیم. ما امروز دل مبود که بله یک سه دنه ضرب المثل آزرگی ولدشم گپ دیم. دو دنه ضرب المثل را خو دمینه کتابا کی قصه شیا که چطور دا وجود هم ده ورا نقل منم یک ضرب المثل را کی ایکی ما در ازگی ما جنگ کردم قدی گوکس ما چر جنگ منی ما چر جنگ کردی ما که مر دوز داد وز گفت بچه ام شطور بله ام سگ بله شطور کم غو نه ورام از چی مخیک جای وش کدوم بز ورام بندیش من نقل منم. البته ضرب المثل ها که است تقریبا سیم تو سیم تقریبا یگلیه در تمام دنیا در تمام زبانه. البته هر جای مطابقی همزو فرهنگ خو مطابق همزو عقیده خو مطابق محیط خو مطابق ماحول خو دیگه مسئله رو تیار کرده. البته یگو جای بسیار معمولی فرق داره لیکن اکثر ضرب المثل که است در دیگه زبانه هم است. مثلا مو میگه از زنده خوب و مرده بد نداره نه و زوگونو میتر مگه وگو زنده خوب و مرده بد نداره بلوچ هم میتر مگه بلوچ که است مرده خوب زنده خوب و مرده بد نداره. دیگه میتر یک بلوک مثالا تقریبا در هر زبایه و زمین مثالا را که قد کم و بیش فرق در هر جای در هر منطقه شما پیدا میتونید در هر زبو. دیگه اولنا ضرب المثل که است این که مگه ناجور نمومره آجل پر ممره. دیگه پس پشت دیم یک قصه عجیب غریبه دیگه خب مردم جور کده یا دانشمندا جور کده بلده از این کسانی مردم خلاص شنا مردم گبر بفهمه مگه که دیگو عقیل یگو کس فوت کد بس پورا عقیل جمع شد رفت کی جنازه زور دفن کنه بس رفت قبرستان بلده زو قبر مبر کند. دیگه نمی دوران کسته یکشی گفت کوتاه یکشی گفت نای برابره امی تر جنجال بور شد. یکشی گفت کوتاه کنده دیگهش گفت نه برابر کنده. امی تر بیس گفت یک مرتکه گفت یار امی خود از ما برابر بود قد قامت ازی گفت امی خود از ما فول برابر بودک امیر ما چغلانم. دیگه تو خیلی کمی برابر یعنی گفت تو چطور چغلانی گفت یعنی ما اگر بین از این قبر جای شدم خو حساب کو کی قبر برابر نه اگر جای نشدم تن ریزه میزه شد دیگه خونو باز مو فهمین که ریزه شد. گفت صحیح پورا عقل والا گفت صحیح. بازی کس همونج رفت دمین قبر رفتک دراز کشیدک علی درو بال شده نمیتونه واپس دیگرو ور خطا شد یه چیز کده چیم خورکور گرفته شورت نمخره هرچی مردمی رسال میده هر کارم نه بابا این مرتکه شور نمخره خویی آخر شی ایتر شد که دم ازی بور شد همونجی مین قبر از قبر ایچ بور نشد. این رفقای ازی یک دنیشو گفت والله ای خو امروز بازی خورده دبیله گبی خود خو بازی خورده. گفت چطور؟ گفت که این هر دفعه که اسرائیل در جان ازی میمد این پیش خدا زاری کدد پیش اسرائیل هم زاری کدد که پیش خدا سفارش کو مرا کم وقت دیگه بدی. هر دفعه که اسرائیل میمد این گفت ما وقتم پورا نشده مرا وقت بدی. آخر خداوند عالم گفت او برتی که وقت از تو کی پورا میشه. گفت یک تو خو خدای دیگه در تو هیچ فرق نمونه. گفت خود از ما یک خوبی کنو. گفت چیز خوبی کنو؟ گفت اگه می تا که خودم من خبر خواهو نکنم تو مرا دم نگر روحیم قبض نکو دیگه مرا نکش.
خدا گفت خود صحیح دیگه ما مترنم تا که خود تو من خبر خواهو نکره ما در تو کار ندارم. اون روز مردکان ناجور بود، بسیار از حال تیر بود، تمام از یا تو وقت خیال چمد اپس قالا ممانا میتر مگایله ای مرده با این باری دفن کنی نه گفتی را ورد که دفن کنه اینجی سر خبر جنجال شد این مرتکا من خبر تا شد که تا شد اسرائیل مات بلی سر شی گفت شور نخر گفت چرا موست قول کرده که تو مرنا مکشی گفت نه ما قول کردم بالکل ما بلی قول خستیم این میم امروز دیگه تو گفته دی تا که خودم بینی خبر خواهو نکردم تو روح از مر قبض ننی و تو در نظر خود زیاد شهرم دادی نه ما قیمینی خبر خواهونم دیگه تا دنیا هست دیگه ما بینی خبر خواهونم ما وقتم پورا نموشه هیچ مرگی میج نمایه مرگیش در جانم نمایه ما هم در انتظارم زی بودم دیگه خط قول کردیم خدا مر گفته قد زی قول کو تا که خود زی من خبر خواه نکده دم زیر نمیگیری اونجا مرد که ناجور که تو چی توق نکز منی تابوت کر کشلا مایا مورا توق نکی امو کفن دبنیش آدم درو شور مخرا توکشی کده یک دیگه خوی نه که بای نی شور مخرا کمش ترس خورده تو تا نه کمش مگا نه بابا از او چی ترس بخری واز نکی او بیچاره زنده بوده مزم بر استفیده مگا تو خوب مگا ناجور نمومره اجل پور ممره البته این چیزا د عقیده هم تعلق داره و این قصه ها که است بنیاد چی هم عقیده انسان نه تا ناجور نمومره اجل پور ممره دویمنه قصه که است قصه مگا شطور دیدی ندیدی این مگا از کجا پیدا شده نه مگا بچه بسیار ماشاءالله زیرک بود بسیار کلو عقلمند بود قداتی خود سفر رهی بود از این عقل دو عقل مرفت مگا یک جای رسید گفت که آتای این از این شطورم تیر شده آتیش گفت بچه ای تو از کجا فهمیدی که شطور تیر شده گفت اینی جی جای پای شطوره کم پیش رفت گفت که آتای اینوی شطور کسته یک چیم شکور بوده باز بابیش مگو بچه تو شطور را ندیده چطور گفتی که یک چیم ازی کور بوده گفت بابا اینی جی تو کم آو ماو زیاده علف غدره امی شطور کسته چیمی چپ شکور بوده ده اینوی طرف راست خورده علف را ام طرف چپ را هیچ ندیده طرف چپ علفایش ثابته نخورده بابیش گفت خوب بچه از بعد کم پیش رفت باز وش کد که دیستراس طرف اگو چیز چقیده پاشا قدر جمع نزدیک رفت تو خد که اینجی اصل چقیده اصل چقیده یا اگو چیز شیرین چقیده دیگه بلیش پاشا جمع پاشا را دا فارسی مگس مگا مو ازرگی دا کوچگیا کسته مو مگس را پاشا مگی فلای که مگا دا انگلیسی مگا کم پیش رفت باز دید که باز گفت آتای دا دیست چپ طرف ازی سرکا بار بوده ده باز آتیش گفت بچه تو چطور فهمیدی که بیا دیست چپ طرف ازی سرکا بار بوده تین تو بلی ازی پشکل جمع شده پشکل را دا وطن شمو پشکل مگین باز جایا ورا دا فارسی پشا مگا مو پاشا مگس را مگی شمو کسته پشا پشکل را مگین دیگه مو ورو پشکل مگی دازر کی خواهمی در رفت یک مرتکه توکشی که دا دزنا روی بروی شد بسیار ورخطا گفتم اینجی گو دنا شطور وش نکدین آتیزی خو گپ نمیزد بچه نادانه دیگه بچه همیشه نادانه آتا دل چی بود خواب بگره خواب هم چی دیگه که وش نکدد تا میخواست بگم ما ندیدم بچه شو گفت که وشتور تو یک طرف چیز یک چیمش کور بود گفتان یک چیمش کور بود گفت یک دورشی شیرنی بار بود گفتان گفت دیگه دورشی پشکل بار بود گفتان گفت نه ما ندیدم خونده وشتور گفت او بابا این
چی رقم آدمی تو نشانیه چی مگی تو از کجا خبر دی که تو یک چیمشم کورا او بلیزی کستا شیرنی هم باره سرکه هم باره تو از کجا فهمیدی این موقع ما نقل کرد که ما این اینجی علف بودک دیدم طرف راستش خورده طرف چپش نخورده ما اکتم الله کورا چیمی چپش کورا باز کم پیش رفتی طرف دست راست پاشا جام بود ما اکتم اتمن اینجی شیرنی چپش ده باز کم پیش ما دیدم که پشکل جامش ده ما اکتم چرکی نه گفت تو اشتور رو وش کده تو شمار دو خداتی خیگو کار کدین اشتور از مرا شما بردین کوئی نار کشلای کده قشک کده جنجال کده زیا برد پیش قاضی رو گفت اینی آدم اشتور مرا وش کده یالی نامگا خدا اشتور ما خود ازی دوزی کده که چیز کار کده قاضی بچه گفت نه بابا ما نه اشتور توش کدم نه ما اور دوزی کدم قاضی گفت تو چطور مگه کی دوزی کده گفتی تمام نشانیه چی مگه اشتور تو کور بود یک دور سرکه بار بود یک دور شی برادر شیرنی بار بود گفتد که لنگ هم بودک گفتک بس گفتک لنگ تو گفت کجاش فهمیده که لنگ بودک گفت یک پایشی جای پایشی خوب مضبوط بود دیگه پای دیگه جای پای پیشنا پایشی ترسته ده بلیزی میشتد ما فهمیدم که اینی پایشی لنگ دیگه نه بزمی تمام نقلار یک خط قاضی هم مونه مگه بایی لنگی خوزی خاطر ما وش کدم که جای پایش وش کدم هم یک طرف پایش خوب مضبوط ده زمین چاپشی بود دیگهش کم داره معمولی بود سری پایش یک طرف بود باز علف را که خوردد اگر طرفی دستی راست خوردد دستی چپ را نخوردد ما کنی کوره دیگه دستی چی می چپ ازی کوره باز پاشاری که وش کدم فهمیدم که شیرنی بار کده اصلا مربع هر چیز که است بعد از او دیگه دور که پشکل وش کدم یقین ما ثابت شد که هانی خو دی طرف سرکه بار بوده ده دیگه چرا که پشکل ده بله پاشا بله شیرنگی میشه پشکل بله ترسی جمع میشه ما خوب وش کدم دیگه که این منجی پشکل هم است و اینوی پشکل ده بله سرکه جمع شده نه بس خیر بادشاہ خو قاضی دیگه قاضی خو مسائل سرش درک میشه قاضی مفاهمه هم قاضی که است این بچه را گفت خونده شطور را گفت علی بچه که است ماشاءالله بسیار ذهینه این فهمیده که شطور است تو چی رقم بوده از عقل خو فهمیده شطور تو روش نکده لحظه این آدم که است دوز نیه شطور تو را این آدم دوزی نکده ایلا که قداتی خو بورسن سفر خو جاری بیله از اونجا برو که مایا بس آتیش بچه خو مگه بچهش مگه آتای مگه بچه ازی بات خو شطور دیدی ندیدم بچه خورا گفت که بچه دیگه از این بعد دیگه ثابت نخر شطور تینی رقم بود بگی ندیدم نشانی قدر نگیر ملمت پساو خود پساو نکن سیمنا نقل شی گاده نوشته بخشیشم نوشته کده بودم ریزه که بودی سین پیشش وافت یزن خان اسکول میخندی خدا رحمت کنه یک انسانی بسیار نیک خدا اور جنت نصیب کنه بسیار کلو نیک انسان ماستر ناصر در ریاضی بسیار مهارت داشت استاد ریاضی مو بود قدیستی چپ و راست کو یک رقم نوشتم کد انسان مهربان بود بسیار قدر قارش کمت تو میزد کونیاته تو کلو قارش کمت بسیار خوب انسان بود بسیار زیاد نیک انسان بود خدا دیگه او جنت نصیب کنه یزدان خان اسکول د چمندی شي بیگا پیش از این میمده ټیوشن میخواندی ما که یک رشته دار خو من میمده از مریاباد خب زوزات بودی دیگه سری گوگا باردیم و جنگ افتادی خدم زی رشته دار خو ما جنگ افتادم ای تکڑا بود ما لاغر بودم ای چاق بود ای که از کمر ما گرفت سبده کد مرا به زمین ما دیگه چیز دگیر بخو نبود یک دنه کلم خودکار که شما میگن د انگلیسی اور بال پوینٹ مگه د انگلیش مزمو اور پاکستانیا بال پین مگه
امیر هم سرپوش کنده که زدم دم پس سر زیدم پاسی گوش از خورد اینجا یا نازوکه دیگه خون به قد فواره لی برشت یک قص خون رفت علی هر کس مایه مرقه چپلاق میزنه دو میزنه هرمی تو چاقو زده تلاشین چاقوی تو کجایه از بس که کلو خون رفته اونا حتما مگه که او زمان چاقو هم بود دیگه هر بچه ده جیب شکتن چاقو بود قومای وطن که مور رشکندین هم مگه اینال خنجر بر کنم و هر کس خنجر نداشت خوی حتما این کارای دو آدم ها بود که کم داره شوده بود یا لوچک بود یا جنگره بود دیگه مردم ها مرا چپلاخ کوی کرد این تمام کالای زی پرخون شد این سیده خانه رفت یکو کس پیدا شد زده از جیب خود اسمال بر کرد گرد گوشه زی پیچ کرد یکو رقم شد خون استاد شد لیکن کالا مالای زی پر از خون بود خانه رسیدیم از خانه خو ما پوچ کردم دیگه یک لاس پاسی بچه خدای که خمات چون خانواری رشته دارای ما بود و زمان از گو که بود کم بود اینم از کجا رشته داری پترم کرد یالی زمانه چی رقمش نه برار خد برار یک دیگه خسالحانه میگرد نه دیگه یک قدر که خماته که بسیار قدر خار قور شو دکتر نه کالا مالای زی تو چی خون رفته از اینه که ما مر خطا شد مات چپلاق مر زد تو چیز کار کردی قچی زدی رو ما قد پین زدم گوچر زدی ما گفتم ایکی دمر دو میزنه ایکی هم گفت بچه امی وشتور بل گئی وش کده ما گفتم نه گفتم سگ بل وشتور کم خواهو نه وشتوریت قصد نه خو یک مسئله گفت ما نفهمیدم گفت زی پاس که گفت وشتور دو زده گو گبی بد زد دغم چیز نشو اما تو وشتور لی قصد نه خو ام در سگ بل وشتور خواهو نه قارش هم داد دیگرام گفت مرم سرم خلاص کدد نه ای که گو عموما کس انصاف نه طرفداری بچه خورمنه لیکن ای که بینیم مسئله داد سر مقار شد مر چپلا غم زد ای که زورشان چای مای داد بخشش خواست و ما شرم بشدم انسان او تر کارش نکنه که کلانه آدم از خاطر دو شرمش نپیشی بکس وی د دلیم بود و غیتار ایزا بودیم بسیار کتش دیم دیگه بسیار سالات تیر شد یک از دوستا امر گود بور بریم یک دنه عراق بایرو تمام دنیا تازه خریده ما ندارم و زما رفتم بلدیه زیز پیشین یک دنه پیدا کردم گریسمن این ملای اوگو گفته که یک دنه حوز داشت کد بیا اینجا بیش یک لازه کرسی چوکی موکی ورده گفتا که ما نفر رایدم بورا از پیشین تیل خاک بایره گاسلیت مگا اینجا نه تیل خاک بایره بس منی تیل خاک رو مرشی صفا کده تاولتم خوی شر مزدوشیم یک دنه بچه بیریش داشت او گفت کالا اخلوط کنمین او بیش او بازی کنی که او بازی مکد یا اخم کد که اوخ مکد پدر نالا خوش از من آمد ما اکتو منگا ما کم دور مارم طرفای دشت برو رفتم که دور شیشتم دیگه دور شیشتم یک دنه سگ بوده که میتونه تخاو کده یک چیم گئی وازم کد گئی دیگه چیم وازم کد او لبا خرو میگشت خر میگشت گوسفو بود بوز بود اشتور بود امینا تمام مالف مخور دانه میچیندم جگه دیگه اینا درو کوشش میکرد سن خانه بایار کدام از گئی خرو گئی گوسفو گئی بوز نه امی سگ ټوپ میکرد جان چیار نمیشت امی ستور کسته در یک عادت داره که خار را در خوش داره او خار کلو مخره نه شطور درو خار خورده یا طرف خانه که گول شیا امی سگ کیار چی بلیش ټوپ نه یک چمکش نمیزده این که دیات ما ده که ما خدا نگاه کنه این هم در ازگی مار گفتد بچه سگ بلوشتور کم غاو نه این فهمیدم که سگ کرته بلی دانه اشتور ټوپ نه اشتور با قرآن اگه چمک لاده بزرگ مسئله افریقایی هم هسته مگه سگ غوغو کده موره لیکن کاروان رای خو میده کاروان هم د سفر خو ادامه میده نه سگ غوغو نه کاروان د سفر خو ادامه میده دیگه امیدوارم که می سه دنه ضرب المثاله د
دا کار شمم دا بشه انشاءالله همیشه د درد مخره البته بلدې شما وضاحت کدم کی یا چطور جورش نه یا یک بنیزیره بس ما چطور د سر مدرک امیدوارم که انشاءالله یک روز خوب را تیر کنین تمام شما سلامت بشین در هر جایی که هستین این روز آخرین روز کاریه دیگه در اروپا اونجا دیگه صبح و دیگه صبح انشاءالله بخیر تیر کنین دولتای خود خوشی سلامت بشین جور بشین درباره افغانستان هیچ چیز لمغم چاره که اونجا اوزار مو خبر نداره هر کس کی خبر داره اونا خودون چی دوستا قدر از شما خواهش کرده که تظاهرات نکن د تنهایی خو نکن دیگه مم طرفدارم زیم البته د خالد خوش ندارم بالکل شما فهمین کار شما خواهم سلامت بشین بخیشم دار جای دنیا کستین جور بشین